سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. پاشید همین الان برید توی آشپزخونه، من مونولوگو نگه می‌دارم فعلا تا شما برید و برگردید. برنشید برید سر کابینت، هرچی برنج و نمک و ماکارونی و روغن نباتی و شکر و اینجور چیزا دارید بریزید تو سطل آشغال که خطر انفجار وجود داره. خواهشاً دیگه هم توی خونتون کیک و دسر و اینجور چیزا درست نکنید که یهو زندگیتون میره رو هوا. ایشون با کمک شکر، روغن و مواد دم دست یک موشکی رو طراحی کرده بودن که توی دانشگاهشون تو خوابگاهشون امتحان کرده بودن. توی خوابگاه موشک امتحان کردن؟ احتمالاً موشک هایپر گوزیک بوده، پس اونم از نوع هسته‌ایش، چون این تنها موشکیه که توی خوابگاه‌های دانشجویی صدای شلیکش به گوش میرسه، به خصوص اگه شام کنسرو لوبیا داده باشن به دانشجوها. و این رو ارتقا داده بودن با دوستانشون و ایشون به خاطر این طرحی که داشتن در واقع پژوهشگر برتر حوزه سلمان فارسی میشن. والا زمان ما کسی که شکر و روغن و اینجور چیزا رو خوب با هم ترکیب میکرد نهایتاً میتونست قناد برتر کشور بشه، نه پژوهشگر برتر حوزه موشکی. ولی به هر حال الان زمونه عوض شده و هر چیزی ممکنه. انسیه خزعلی گفت زنان طلبه مستعد فیلمسازی و بازیگری معرفی شوند، چرا اسیر سلبریتی ها باشید؟ وای عالیه اگه این اتفاق بیفته. شما یه لحظه فکر کنین آثار ماندگار سینما و تلویزیون ایران رو یک بار دیگه با حضور طلاب و عرازشه بازسازی کنن. مثلا شهرزاد جدید رو بسازن، توش به جای ترانه علیدوستی آمنه سادات ذبیح‌پور بازی کنه، به جای مصطفی زمانی نجم الدین شریعتی، جای استاد نصیریان حاج آقا قرائتی و شهاب مرادی هم به جای شهاب حسینی. تیتراژش هم به جای چاوشی بدن مصطفی زمانی بخونه. زیبا نیست؟ تنها مشکلش اینه که ژانر سریال از درام تاریخی تبدیل میشه به کمدی وحشت. این مستعان چیز نبوده دستش، نه این دیش ماهواره است. بفهم چقدر تاثیرگذار، یه جور صدای گراز در می آورد که اصلا نمیشد تشخیص داد این آدم یا حیوان. این تئاترهای خیابونی و جهادی نشون میدن که هنرمندان ارزشی در کنار گوه اضافه خاک صحنه هم زیاد خوردن. آقا ببخشید این سرویستون چنده؟ قیمتی نداره خانم، بدلی ارزون. من فکر میکردم جواهره. نه خانم، جواهر که هر جایی نمیفروشن، باید بری جواهر فروشی از 7 گاو صندوق و 7 جعبه درش بیارن. هر چیزی که قیمتی باشه دسترسی بهش مشکله و احترام خاصی هم داره. یعنی من مرده این تشبیهات زیرپوستی و پیام‌های ارزشی غیر مستقیم اینام که همون 10 ثانیه اول معلوم آخرش چیه. انگار که به جای مغز ایرج ملکی ریده تو جمجمه اینا با این آثار فرهنگی تاثیرگذارشون. در حالی که داشتم جواهر بدل رو نگاه میکردم یهو انگار کسی وارد مغازه شد. مغازه‌دار حالت ایستادنش رو عوض کرد. نگاه کردم ببینم کیه که فروشنده اینطوری به خاطر ورودش رفتارش رو عوض کرده. یعنی علتش چی بود؟ علتش از این واضح‌تر؟ علتش گاو بودن فروشنده است که شعور برخورد درست با مشتری رو نداره. خب مردی که تو اگه اینقدر پوشش معمولی یه آدم بهت فشار میاره چرا نرفتی چادر فروشی باز کنی؟ چند روزی درگیر برخورد اون مغازه‌دار با خودم و رفتارش با اون خانم با حجاب بودم. تازه فهمیدم فرق بدل و جواهر چیه. خداییش هر کی جای رئیس اتحادیه طلا فروشا بود بابت تشبیه اینا به جواهر آلات حتما از سازنده این کلیپ شکایت میکرد. داخل بدبختی یکی دوتا هم نیست. بس نبود اینجور آبرومو بردی؟ دیگه چرا شالتو در آوردی؟ به دکمه بستن اعتقاد نداری؟
غیرتمو داری به جوش میاری. بودجه مفت گرفتین و میتازین؟ این آشغالا چیه دارین میسازین؟ حریم شخصی اعتقاد ندارین که سر تو ما تحت همه میذارین؟ به تو چه که کیشال داره نداره؟ خر پیشتون به والله 10 تا PhD داره. دیدی یارو چجور بهت نگاه کرد؟ باید که چشم مرد عادت کنه. فکر بدی نیست حالا که خوب دیدم. منم دارم چشممو عادت میدم. چشممو عادت میدم. یعنی این جماعت عروسکم میسازن، یه عروسک بی اراده شلکمره چشترون در میاد عین خودشون. دختر 20 سالشون از راه دور اومده با یه سوغاتی ناجور. کار پیش اومد باباش نتونست بیاد. عقد کدومه؟ ازدواج سفیده. همخونه ایم. خب این کجاش جدیده؟ سر جدتون از این به بعد قبل از ساختن کار فرهنگی یه دوش آب سرد بگیرین، یه خورده کافور بخورین، چه میدونم برید قبلش یه سر به باجناقتون بزنین، خودتون رو توی اون خالی کنید نه توی آثارتون. خبر نداری که منم به زودی همخونه میشم با آقا مقصودی. همخونه میشه با آقا مقصودی؟ الان مخاطب این قسمتش کی بود؟ مردم عادی؟ زنای بی‌حجاب یا مدیرای فرهنگ و ارشاد استان گیلان؟ تو گفتی این چیزا باید عادی شه. اتفاقا وقتی لباس آب رفت بس که زن و دخترها ارزون شدن، مردا از ازدواج گریزون شدن. گریزون شدن مردا از ازدواج به خاطر گرون شدن خونه و ماشین و سکه و دلار و اجاره و گوشت و مرغه، نه ارزون شدن خانوما. اصلا یعنی چی خانوما ارزون شدن؟ مگه رفتی بقالی سیب زمینی بخری؟ تو اگه بابات ننتو خریده دلیل نمیشه بقیه هم از همین روش استفاده کرده باشن ها؟ چشم منم هنوز نکرده عادت. دروغ چرا؟ گاه میکنم خیانت. اونی که این وسط سرش کلا رفت اول تو بودی، بعد من بی‌شرف. بله، پیامشو فهمیدین؟ اگه الان روسری سرتون نکنین 20 سال بعد شوهرتون بهتون خیانت میکنه، دخترتون از استاد دانشگاهش حامله میشه، پسرتون هم میل به همجنس پیدا میکنه. یعنی یه میکسی از فیلم‌های هندی و سریال‌های ترکی و سایت‌های پورن درست کردن، اسمشو گذاشتن کار فرهنگی و هنری و حوزه عفاف و حجاب. ماجرای گفتگو سر حجاب تو جامعه ما با 2 تا سریال که یکیش تو ایران تهیه بشه یکیش تو خارج از کشور تهیه شده باشه تمامه. خارج؟ هنوز کاخ سفید و حسینیه نکردی میخوای نتفلیکس و HBO رو شبکه افق کنی؟ با فکر کردی ملت توی لاس وگاس و الی میشینن پای تلویزیون به جای گیم آف ترونز و بریکینگ بد سریالای شما رو میبینن؟ و حالا گیریم که دیدن. فکر کردی تحت تاثیر قرار میگیرن فرداش طرح تعویض لامبادا با چفی را میفته تو آمریکا؟ الان که نتیجه بی‌بندوباری خودشو در غرب نشون داده تا آخرش و موضوع دموده شده بی‌حجابی، الان یه سریال خوراکشه که احدی در جمهوری اسلامی ارزشو نداره بسازه. آقای افخمی قاتل فراری، الان سریالای دیگه‌تون که راجع به حجاب نیست تو کسی تو همون کشور خودتون نگاه میکنه که یهو هوس سریال ساختن واسه غربی‌ها رو کردین؟ اون همه خرج کردین یوزارسیف ساختید فایده داشت؟ حداقل سریال قوم لوط رو میساختید بلکه با جناق بازی‌های خودتون رو کمتر کنه. ما خلاقیت تو آموزش عالی هنر نداریم. نفرمایین، خلاقیت که دارین، منتها خلاقیتتون از جنس خلاقیت‌های پتومته. روحانیون طلبه ها بسیجی و ارزشی ها از تپه ها میرین بالا تر میزنین به این هوا. اینم یه نمونهش. هیچ کس تو دنیا نمیتونست اینطور خلاقانه موسیقی و خوانندگی و برنامه کودک رو با روزخونی قاطی کنه و همزمان گند بزنه به همشون. بالا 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 بالا
زمین نخوره. نه دیگه نکنه خودت دیگه. ول نکنید دیگه بابا، صفر نگه دارید. باز بگین خلاقیت نداریم. کی میتونه مثل شما آخوندا برای ملاقات با باجناق اینطور تمرینات تکان دهنده و نرم کننده طراحی کنه؟ من بعید میدونم شما تا دهه‌های آینده با این وضع آموزش عالی هنر بتونید سریال‌های تکان دهنده برای جهان داشته باشید. نه بابا، خودتون رو اصلا دست کم نگیرید. من الان سال‌هاست به کمک شما دارم این شو رو میارم رو آنتن. مطمئنم اگه از حماقتاتون سریال کمدی هم ساخته بشه قطعاً میگیره. فقط باید زیرنویس انگلیسی داشته باشه که همه بفهمن. مردم جهان منتظر حرفای ما. والا تا جایی که ما میدونیم و آمارا نشون میده شما مردم خودتونم 2400 پای بی بی سی و من و تو اینترنشنالن که صداتون رو نشنون و مردم جهان منتظر شنیدن حرفاتونه. لابد میخوام بفهمم با پای چپ برم مستر یا راست. حوزه هم که ماشاءاللهش باشه فقط خودشو محدود کرده به مسائل نظری. یعنی این حوزه‌ای که الان داریم ما میبینیم حوزه محدود شده به مسائل نظریه؟ هنوز به مسائل عملی دخول نکرده؟ والا ملت دیگه باغ وحش هم میرن یه دوتا آخون توی هر قفسی میبینن. محدودیتی وجود نداره. اگرم هست از گشادی خودشونه وگرنه فضا بازه. دبیر ستاد امر معروف و نهی از منکر اظهاراتی شمار نیروهای موسوم به حجاببانان رو بیش از 2850 نفر اعلام کرد و گفته این افراد جمعی از گروه‌های انقلابی و مردم دغدغه‌مند هستند که فی سبیل الله مشغول فعالیتن. البته کاری که این عزیزان میکنن و 6 ساعت در روز میستن توی مترو به این و اون میگن رو سریتون رو بکشین جلو، اسمش فی سبیل الله نیست دیگه، این فی مقعد الناسه. خدا قسم مثلا ما از دینم اومدیم بیرون چه برسه به انقلاب. ما رو غارت نکنن. دین چیه؟ انقلاب کدومه؟ ما میخوایم فقط زندگی کنیم. الان داری حرفایی که مردم تو کوچه و خیابون به خدا آخوندا میزنن رو تکرار میکنی یا چی؟ میخوایم سامورایی باشیم آقا. هستید. الان 44 ساله به 7 روش سامورایی ترتیب کشور به این عظمت رو دادید. فقط حیف که مثل سامورایی‌های اصل ژاپن هاراکیری اصلا تو کارتون نیست. خلافمون این میشه که تو زامبی نباشی، داعشی نباشی، ما مردم رو نکشیم. خلاصش کن دیگه، بگو ارزشی نباشی. فقیر خوبم داریم، ثروتمند خوبم داریم. علامتش چیه؟ انترنشنال ادارش نکنه. تمام. بله، آدم خوب اونه که انترنشنال ادارش نکنه. بذاره انتر رضوانی و انتر آمنه و انتر سلامی کنترلش کنه، انتر پناهی هم واسهشون سخنرانی کنه. ما یک کلمه‌ای داشتیم در اول کتاب فارسی، همه قدیمی رو یادشونه. بابا آب داد، بابا نان داد. بعد یه دفعه می‌بینی یه جریان صهیونیستی میگه اینو از کتاب اول فارسی بردارید. واسه حذف یه بابا آب داد انقدر شلوغش کردی؟ خب برش گردونید. اصلا برای اینکه تو دهن صهیونیستم بزنید این دفعه بنویسید بابا آب داد، ما هم آبشو دادیم آقای میثاقی بخوره. انسان ضعیف شده پدر نباید نانآور و آبآور خانه باشه. ما نفهمیدیم آخر این صهیونیست‌ها اگر از لانه عنکبوت سسترن با یه سطل آب و یه قابلمه برنج هم سرنگون میشن، پس چجوری تا فیا خالدون کتابای مدرسه‌تون هم نفوذ میکنن؟ اونی که اینو حذف کرده خودش میداند که بر دینه. نمیدونه. میدونید چه اتفاقی افتاده؟ صهیونیست‌ها روکش علمی و علمی نمایی برای تئوری‌های خودشون دارن. حالا خوبه باز اونا یه روکشی لیبلی چیزی میکشن رو حرفاشون که علمی به نظر برسه. شما که خریتتون رو با افتخار گذاشتید پشت ویترین شیشه همه جهان دارن میبینن. با توجه به شرایطی که ضرورت فرزند آوری خیلی حیاتی شده، شما زیاد ایدئالگرا نباشید. این چیزاشو دیگه بیشتر به خدا بسپارید. بسپارن به خدا؟ والا اورانگوتانا هم یه چند سالی بچه‌هاشون رو به دندون میگیرن میبرن این ور اون ور بهشون آموزش‌های اولیه رو میدن بعد ولش میکنن به همون خداها. مادر اگر 12 تا بچه داشته باشه قد و نیم قد که اصلا نرسه بهشون نگاه کنه، همون گاهی یه دونه جانم عزیزم به بچه میگه برای بچه بسته. خب پس اگه فرایند اینه لطفاً اسمشو فرزندآوری نذارید دیگه، بگید جفتگیری جهادی و تولید مثل انقلابی. تربیت فرزند انقدر وقت گذاری نمیخواد. تو روایات این حرفا نیست که آقا وقت بگذارید برای تربیت فرزند. بله، مثلا خود الدنگ یه نمونه بارز تربیت ارزشی.
البته بهتر شما با اون تفکرات داعشی هرچی کمتر هم وقت بذارید رو تربیت توله هاتون و کمتر مغزشون رو شستشو برید بهتره. میزان توحش و خریتشون میاد پایینتر. شاید بشه در آینده نجاتشون داد. ما مادرمون 9 تا بچه داشت. یه لحظه آرام و قرار نداشت. نمیتونست بشینه کنار ما. بله خب طبیعیه فرصت نکنه بشینه کنارتون. بنده خدا همیشه دراز کشته بودی پیش شوهر شما رو تولید کنه دیگه. اصلا ثواب الان برای فرزند آوری در طول تاریخ اینجوری نبوده. مگه میشه آدم از این ثواب بگذره؟ من فقط میخوام بدونم میزان ثوابش در طول تاریخ رو از کجا فهمیدی که میگی الان اوجشه؟ تو تاریخ تبری که چیزی در مورد ثواب فرزندآوری ننوشته. نکنه یه تاریخ تلمبه‌ای هم وجود داره ما بی‌خبریم. خب با اون تحصیلات میخواستی به کجا برسی؟ خدا اگه 10 برابرش شما رو رسوند چی؟ بله الان تحصیلاتم مدلش عوض شده. یادتونه قبلا یه مدل پرشی درس میخوندن؟ الان مدل زایشی اومده. اینجوری که دیپلمو میگیری میزایی یا خدا میرسونتت به دکترا. خب انقدر من به شما خانوم دکتر مهندس چی نشون بدم هیچ خاصیتی نداره. تنها حالتی که میشه یه دکتر یا مهندس هیچ خاصیتی نداشته باشه اینه که در کنار تحصیلات دانشگاهی تحصیلات حوزوی هم داشته باشه، چون این همه خاصیت اون یکی رو خنثی میکنه. 13% جمعیت کشورمون فرزند ندارن، بدون فرزندن. 20% تک فرزندن، 26% 2 فرزندن. ما داریم به سیاهچاله جمعیت وارد میشیم. حالا نیم قرن وارد سیاهچاله اقتصادی و سیاهچاله امنیتی و سیاهچاله علمی و فرهنگی و هنری شدیم، اینم روش دیگه. وارد شدن به سیاهچاله و زندان جمعیتی و این راحتی رهایی نداره. نترس، زندان جمعیتی رو هم میشه یه کاریش کرد. اوین و فشافویه و کهریزک نیست که بری داخلشون به این راحتی ها در اومدن نداشته باشه. الان یعنی تو همین 5-6 سال به فکر این نباشیم که این رو چاره کنیم و این هم فقط به دست مردمه. به دست مردم؟ به دستشون بخوای امید داشته باشی که مشکل حل نمیشه. باید رو کمرشون حساب کنی. ما آمادگی داریم از دختران فلسطینی و کسانی که الان شرایط تحصیل ندارن در غزه استقبال کنیم و اینها رو پذیرش بدیم بهشون. نه دیگه، واسه اونا هم همین نسخه‌ای که اینجا میپیچید رو تجویز کنید. بگید درس چیه؟ زود شوهر کنید، بچه بیارید، محور مقاومت بی سرباز نمونه. شما یه جا رو پیدا کنید که به بچه‌های مدارس کپرنشین سیستان و بلوچستان پذیرش بده اگه راست میگی. انینه. ما مقاومت رو پیروز این میدان میدونیم. خب به غیر از شما کسی دیگه ای هم همچین نظری داره؟ نمیدونم والا. جنگ اگر سر این بود که کی زودتر به غلط کردن و گو خوردن میفته و میره زیر زمین تو سوراخ موش قایم میشه و درخواست آتش بس میده، ما هم نظرمون در مورد پیروز میدان با شما یکیه. رژیم صهیونیستی برخی از رکوردها رو در جنایت مرزهاشو جابجا کرده. آها، پس مشکلتون با اسرائیل اینه که میترسین رکوردتون توی جنگ و خونریزی و آدم کشتن شکسته شه؟ از اون بابت نگران نباشید. حالا کسی به گرد پای شما هم نمیرسه تو وحشیگری. 6 فیلم جدید در حال در واقع عقد قرارداده با موضوع فلسطین؟ بله در موضوع غزه برای بازمانده 2. خیلی عالیه. واسه اینکه نسل جوان امروزی هم با کار ارتباط برقرار کنه، بازیگر نقش اول زنشو حتما بدید میا خلیفه. ما در حد پرنستارای هالیوودی نیستیم که حتی اظهار نظر کردن ولی سلبریتی های ما نمیخوان اظهار نظر کنن. پرنستارای هالیوودی خیلی کارهای دیگه هم میکنن، ما هم باید بکنیم؟ اصلا مگه اظهار نظر زوریه؟ اومدیم یکی نظرش این بود که نه اینوری نه اونوری، اون وقت چی؟ بگیم اونم اظهار نظر کنه؟ این همه توییتی که برای اون داستان توییت کردید، یه توییت نمیرسه به مردم مظلوم غزه؟ مشکلت با یه توییت حل میشه؟ اونا یه توییت بزنن واسه مردم مظلوم غزه، تو هم یه توییت میزنی واسه مردم محروم سیستان و بلوچستان، واسه کشاورزای بیچاره اصفهان، واسه مردم کنسرت ندیده مشهد، کلا واسه مردم مظلوم ایران. میگن در تاریخ
بی‌طرفان بی‌شرفانند، تاریخ همان است، حسینی و یزیدی. ببخشید شما که اطلاعات تاریخیتون بالاست، در مورد مالان چیزی گفته نشده توی تاریخ؟ مرد حسابی تو ورزشکاری، نون بازوتو بخور نه نون کف دستتو. سر چی دارین با من دعوا میکنی؟ سر اینکه تو مثلا در 22 سالگی ریش داشتی. چرا ریش داشتی؟ بله من ریش داشتم. کسی کاری با ریش داشتن 22 سال پیشت نداره، ولی با این همه رو داشتن الانت خیلی ها مشکل دارن. من بارها خارج ایران آمدم، من خونه دارم، من ماشین دارم، اما این دلیل نمی شود که از آدمهای مظلوم دفاع نکنم. مگر هر کس درآمد داشت، حقوق داشت، ماشین داشت، خونه داشت، باید بشود بیشرف، باید بشود سیب زمینی؟ ببین سیب زمینی جان، مسئله اینه که تو از آدمای مظلوم دفاع نمی کنی، از جانب آدمای مظلوم زر مفت میزنی. سفر استاد دانشگاهی که تا حالا 10 بار امریکا و کانادا و اسپانیا رفته به خاطر اینکه کنفرانس شرکت کرده. من در دانشگاه کالیفرنیا امریکا 12 سال پیش سخنرانی کردم. خب همون نجف و کربلا مگه دانشگاه ندارن؟ چرا نمیری اونجا سخنرانی کنی؟ من همراه مادرم اومدم اینجا. این کار رو هر چند سال یه بار میکنم. در آینده هم خواهم کرد و در آینده هم سفر خواهم آمد و در جاهای دیگه هم خواهم رفت. بله، در جریان میزان وقاحتت هستیم، لازم نیست اینقدر تاکید کنی. تو باز در آینده برو سفر خارجیت، ما هم باز در آینده میرینیم به هیکل بیرونیت. معامله دو سرسوت. راستش امیدوارم حالتون خوب باشه. میدونم این روزا با سردتر شدن هوا مثل هر سال طی این 44 سال اخیر هوا خیلی آلوده و کثیف شده، ولی خب چاره چیه؟ تقصیر باد و بارونه که نمیان این دود و دما رو ببرن. به هر حال هر قطاری هر کجای دنیام که باشه دود داره، چه برسه به قطار حرکت پیشرفت که سوختش مازوته. موضوع سوخت مازوت بیشتر جنبه روانیش واقعا تا الان برای مردم مطرح بوده. ما درصد نقشی که مازوت در آیندگی جو رو داره تا الان مشخص نکردیم و این حتما در اولین فرصت این اتفاق میفته. بله، کلا همه مشکلات و معضلات موجود جنبه روانی داره. خب اصلا مملکت رو یه مش روانپریش دیوانه زنجیری عقده‌ای دارن اداره میکنن دیگه. هیئت دولت که واسه خودش یه پا تیمارستانه اصلا. رئیس کمیسیون سلامت شورای شهر تهران با اشاره به مازوت سوزی گفت در سال 1400 مرگ و میر ناشی از آلودگی هوا در تهران بیش از 6000 نفر بوده. یعنی آدم کل عمرشو نه سوار پراید بشه، نه سوار هواپیما بشه، نه کرونا بگیره، نه بره توی خیابون با تیر بزننش، نه اعتراض کنه که اعدامش کنن، نه در معرض سیل و زلزله قرار بگیره، بازم ممکنه تو جمهوری اسلامی به مرگ طبیعی نمیره. خداییش تلفات مستقیم و غیر مستقیم انقلاب 57 داره کم کم از تلفات چرنوبیل 86 هم میزنه جلوها. در آیین گرامیداشت سازمان بهزیستی رئیس جمهور حاضر نشد. بهتر بابا، اون بیچاره‌ها خودشون کم مشکل جسمی و فیزیکی دارن، دریوریای اینم بشنن مشکل عصبی هم پیدا کنن. اصلا این بابا چرا باید هر جا هر مناسبتی هست سر و کلش پیدا شه؟ روز جهانی افراد دارای معلولیت، روز نهضت سوادآموزی که نیست. وزیر کار در جمع معلولان به امید ایرانی بدون معلول. الدنگ رفتی نشستی بین معلولین براشون آرزوی نبودن میکنی؟ میخواید شما مفلوکین کلا خفه شید و اصلا جامعه معلولین رو فراموش کنید و ازش حرف نزنید. آرزوهاتونم نگه دارید واسه خودتون. خواسته همه ما الان ایران بدون آخونده، نه ایران بدون معلول. وزیر دفاع در بین ناشنوایان و نابینایان گفته جهان در خصوص مسئله فلسطین کر و کور و لال شده. میرین تو جمع ناشنوایان و نابینایان، بعد از ناشنوایی و نابینایی به عنوان ابزار تحقیر استفاده میکنین. ناشنوایی و نابینایی اونا که یه چیز خودخواسته نیست، برخلاف بیشوری و بیسوادی شما که کاملا ثمره حماقت خودتونه. برگزاری کارگاه آموزشی تطهیر با هدف آموزش قصالی برای دانشجویان دانشگاه شاهد در بهشت‌صحرای تهران. خوبه دیگه، کار از محکم کاری عیب نمیکنه. نیاز کشور به مرده‌شور طی نیم قرن اخیر خیلی خیلی زیاد شده. چون تو تلویزیون 24 ساعت دارن ارزشی آخوند نشون میدن، مردم هم هی میگن این مرده‌شور اون ریختتون رو ببرن. خب اگه یه روز بزنه و ایشالله 1 صدام از این نفرینا بگیره، میلیون مرده‌شور نیاز خواهیم داشت.
جانشین سازمان بسیج مستضعفان اعلام کرده برای دانشجویان، معترضان بازداشتی و اساتید اخراجی تور بازدید از دستاوردهای جمهوری اسلامی گذاشتیم، موضوعی که بسیاری باورشون نمیشد. داشتن این همه دانشجوی بازداشتی و استاد اخراجی خودش یکی از دستاوردهای شما محسوب میشه. دستاورداتون رو بردین، چه دستاورد دیگه ای رو ببینن؟ اگه منظورتون کرونا یا به قابلمه‌ای و واکسن قابلمه‌ای و اسرائیل نابود کردن قابلمه‌ایه که اینا رو تور نمیخواد بذارید. کل دنیا دیدن و کلی هم خندیدن. و این فرد محمد جواد ساروی، مدیر کل میراث فرهنگی استان گلستان، در حال پرخاش به محیطبانان میانکاله که از او و کاروان کامیون‌های همراهش درخواست مجوز کرده بودند. والا که این وحشی بعد مدیر کل میراث بی فرهنگی میشد، نه میراث فرهنگی. کاش این شکارچیای غیر مجاز به جای خرس و گوزن و آهو و یوزپلنگ 4 تا از اینا رو هم شکار میکردن که نسلشون زودتر منقرض شه. آقای وزیر، با توجه به اینکه عضو کمیته فیلترینگ هستی، نظرتون در خصوص فیلترینگ میخواستم بدونم. کمیته فیلترینگ چیه؟ طرح صیانت کدومه؟ گشت ارشاد کجاست؟ کمیته فیلترینگ چیه؟ لابد در ادامهش هم میخوای بگی ما چیزی به اسم کمیته فیلترینگ نداریم، اسمش یه چیز دیگه است. این همون تر زدن به سرتاپای اقتصاد کشور که اسمشو گذاشته بودید جراحی اقتصادی. کمیته فیلترینگی که هم رئیس صدا و سیما کارگروه، بله، مصادیق مجرمانه در فضای مجازیه. بله. بفرما، نگفتم داخل مردی که الان فرقی کرد. دوتاش یکیه دیگه، این حکومت جمهوری اسلامی و طالبان. اسم این یکم از اون یکی طولانی تره، ولی در عمل جفتشون یک کار انجام میدن. چند هزار پایگاهی که مسدود شده بودن در دوره جدید باز شده. زر مفت میزنی، ولی اگه راستم بگی همین حرفت یعنی این که ببینید ما چه گندی زدیم به این اینترنت و فضای مجازی که هزار تا هم که رفع فیلتر میکنیم باز به چشم نمیاد. طبق مقررات بین المللی هر مجموعه‌ای که در خارج از کشوره بایستی قاعدتا نمایندگی داشته باشه. هر کدوم از این شبکه‌های مجازی، هر کدوم از این سکوها نمایندگی در ایران بذارن، بلافاصله فضای کارشون باز خواهد شد. یه دمپای فروشی خارجی تو اون مملکتی که شما ساختی نمایندگی نداره، بعد اینستا و تلگرام و واتساپ نماینده بفرستن؟ شما همین جوریش توریستای عادی رو به جرم جاسوسی میگیرید. نماینده زاکربرگ از جون سیر شده باشه بیاد ایران؟ بعدم مردم اگه دنبال پلتفرمی بودن که تابع قوانین داعشی شما باشه، خب میرفتن تو همون ترکمونایی که به اسم اپلیکیشن ساختین دیگه. آقا اون فیلم باجن آقا رو دیدین؟ من به گوشتون خورد دیدین؟ خیلی نه. خیلی نه؟ یعنی همون اولش کارتو رو انداخت؟ چرا هول کردی حالا اینقدر؟ چرا به تته پته افتادی؟ فیلم تو با جناق تو نمیگه که 2 تا دیگه هم. مال شما هنوز لو نرفته، نترس. جریان که هستین که من بحث روحانی نبودم تو ذهنم هست. ای بابا، حاج آقا حداقل پیگیر تولیدات رسانه‌ای همسنفای خودت باش. بندگان خدا این همه وقت و انرژی گذاشتن از پایین تنه. نه یکی دیگه هم بعدش بود، می‌خواستم ببینم مثلا تو خانواده‌های صحبتی شد دربارش. ماشاءالله ماشاءالله، یه فیلم 2 فیلم و 1 نفر 2 نفر نیست که، یه هیئت دولت افتادن رو هم دیگه. البته خب ببین روحانی هم یک انسان مثل خود ما، یک انسان معمولیه بالاخره. یه جمله گفتی 3 تا دروغ توش بود. هم انسانش دروغ بود، هم معمولیش دروغ بود، هم مثل خود ماش. بعد چی شده یهو شما هم اومدین قاطی معمولیا؟ آدم معمولی قبل اسم خودش حجت الاسلام و آیت الله میچسبونه؟ شما که نه لباستون مثل بقیه است، نه شغلتون، نه قیافتون، نه افکارتون. طرف میگفتش که ای فلان نمازخونه داره عرق میخوره. آقا چرا نگفتی یه عرقخور داره نماز میخونه؟ بله، الان هم نگید فلان آخوند اهل باجناق بازی شده، بگید فلان باجناق باز آخوند شده. این همون سیاست جذب حداکثریه که میگن، یعنی روحانیت انقدر بین اقشار مختلف محبوبه که حتی عموجانی هم ممکنه به زودی معمم شه. اما یه بحث دیگه هم هست، بحث رسانه. خودتون یه استادید دیگه، این هوش مصنوعی و طرف تصویر و حرف چیز دیگه از صوت میزنن، داستان هم هست. باید احراز بشه این قضیه. با یه عکس دوربین مداربسته واسه ملت حکم اعدام میبرید، بعد به خودتون که میرسه باید حتما فیلمش فول اچ دی با صدای دالبی دیجیتال باشه، وگرنه کار هوش مصنوعیه.
آقای سرکندی میفرمایید کار و فعالیت تو حوزه‌های مختلف هوش مصنوعی چطور ارزیابی میشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من سلام عرض میکنم خدمت حضرت عالی و بینندگان محترم. هوش مصنوعی؟ به خدا اگه نمیگفت این کارشناس مسائل هوش مصنوعی، فکر می‌کردم مسئول کتابداری حوزه علمی است، قرار در مورد اصول و مبانی طهارت پس از گوز و بول صحبت کنه. اقدام خیلی خوبی که آقای رئیس جمهور به هر حال انجام دادن در بحث تشکیل شورای ملی و راهبردی هوش مصنوعی. بفهم. تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. یعنی یکی دستور تأسیس شورای هوش مصنوعی رو داره که کلا با هر گونه هوش بیگانه است، چه از نوع مصنوعی چه از نوع طبیعیش. ما تا الان نهاد متولی پاسخگو در حوزه هوش مصنوعی نداشتیم. خب الان این همه نهاد متولی اقتصاد و نهاد متولی محیط زیست و نهاد متولی فرهنگ و هنر و علم داشتید، مگه اتفاق خاصی افتاد؟ به خدا شماها واسه هرچی نهاد نزنید و بذارید به حال خودش باشه، احتمال رشدش بیشتره. اسرائیل یک یگانی داره به نام 8200. در این یگان امنیتی بحث هوش مصنوعی اینجا دنبال میشد. خب این یگان فوق امنیتی بود. عجب. بعد اون چه یگان سری فوق امنیتی که یه روزخونه زپرتی تو قم ازش این همه اطلاعات داره؟ تو هر نوبتی، تو هر شیفتی 43 یک افسر امنیتی و 43 نخبه دانشجو دانشگاهی فلان اونجا فعالیت میکنن تو بحث هوش مصنوعی. تو کلمتری حلبی آباد خودمون بری 10 تا افسر و 30 تا سرباز ریخته. بعد اسرائیل توی همچین یگان امنیتی مخوفی واسه محافظت از 43 تا نخبه فقط یه دونه افسر گذاشته؟ اون جشن نوا بود، میگفتن دختر پسرا مظلوم بودن برقصن شادی کنن، حمازده کشتشون. شنیدید؟ اینها جوانان نخبه رشته‌های مهندسی بودن که اینها آورده بودن برای جذب بر یگان 8200 امنیتی اسرائیل. آها. یعنی قتل عام نخبه‌های مهندسی اوکی الان؟ مشکلی نداره؟ همین دیگه، یه چیزی هست کسی بالا سر شما پخمای غیر مهندسی نمیاد. پس قرار شد حماس بره تو طوفان الاقصی اینجا رو بگیره و کامپیوترها رو خارج کنه. حماس تونست وارد شه، عین 43 تا رو گرفت. حالا اصلا گیریم این دریوریا راسته. کامپیوتر به چه درد 4 تا جوجه تروریست میخوره؟ به خدا دکمه پاورش هم نمیدونن کجاست که بتونن روشنش کنن حداقل. اینا چیپست داشتن و اینجوریه که وقتی اسرائیل بفهمه اینا رو گرفتن، میاد خودش اونجا رو بمبارون میکنه که اینا دست کسی نرفتن، چون اطلاعات فوق محرمانه تمدن غرب دستشونه. یعنی سطح حفاظت از اطلاعات فوق محرمانه تمدن غرب در اسرائیل از سطح حفاظت از آفتابه‌های ترمینال غرب در تهران هم پایین‌تر بوده. بلافاصله حماس تیم پزشکی هم برده بود، همونجا چیپستا رو خارج کردن، تو اون جشن نوا ریختن. قشنگ معلومه حاج آقا یه هفته قبل از این سخنرانی جیمز باند دیده، بعد نشسته پای مأموریت غیر ممکن تام کروز، بعد به وقت شام حاتمی کیا میکسشون کرده و رفته رو منبر. خود مقامات اسرائیلی جشن نوا رو بمبارون کردن، خودشونو زدن. خودشونو بزنن؟ این نوع جنایت مختص شما جایش هست ها؟ بعید بدونم اونا این کاره باشن. الان اون کامپیوترها کجاست؟ من که نمیدونم. اون نخبگان کجان؟ ما که مثلا ما خودمون صبح شنبه فهمیدیم والله. الان یعنی تو میدونی ولی نمیخوای بگی. تو آخوند کسی که راجع به چیزایی که ندیده و نمیفهمه و نمیدونه یه ساعت میره بالای منبر زر میزنه، مسئله به این مهمی رو بدون حرف نزنه. داستان کمدی اکشن رو چرا یهو تخیلی کردی؟ ولی اگر دست ایرانی‌ها برسه اون چیزها، تمام پایان تمدن غرب. واقعا؟ به همین راحتی؟ از این کامپیوترها مدلش که منجر به پایان تمدن شماها باشه نداریم؟ به خدا هر جای دنیا باشه من خودم یه طوفان الاقصی دیگه راه میندازم که پیداش کنم. چون تمام سیستم بسته بودن رو هوش مصنوعی و مغز هوش مصنوعی تو اونجا بود. مغز هوش مصنوعی اونجا بود؟ اوکی. مغز تو کجاست؟ مغز اونایی که نشستن همچین شعرایی رو گوش میدن کجاست؟ الان دیگه اسرائیل که تمام شده، هیچ. پایان تمدن غرب با این داستان کلید خواهد خورد. تمام شد. نه این داستان نوشتنش از هوش مصنوعی هم بر نمیاد.
مگه اینکه قبلش یه جوری هوش مصنوعی رو نشونده باشم پا منقل با تریاک ناب. انقلاب اسلامی ایران نابترین الگوهای هنر انقلابی رو به دنیا معرفی کرده. بله، جدیدترین الگویی هم که ارائه کردن گروه آخوندبند هست که روزخونی و رپ رو با هم ترکیب کردن. تا خنده و شادمانی از پس چرا غصه، تا امید به زندگانی از پس چرا غصه، تا خدا رو داریم دیگه غم نیست چرا غصه، داشتن خداوند دیگه کم نیست چرا غصه، چرا غصه. آخونده زپرتی تو چرا نمیشی خسته، 40 سال فرو کردی تو ما تا بی خودسته، اوج هنرت اینه بگو زین عدسه، بازم اینم به هیکلت یا دیگه بسه. وقتی که سرود رحمانی و مهدوی سلام فرمانده جهانی میشه، دلیلی نداره که من بیام بلاچائو یا خداحافظ فرمانده چگوارا رو سرود انقلابی کنم. والا که به یه لرزش جنیفر لوپز میشه گفت جهانی، ولی به سلام فرمانده شما نه. آخه این چه جهانی شدنیه که استادیومای خودتون پخشش میکنن، ملت اوق میزنن و هو میکنن. حالا تازه اینجا بچهای ورزشگاه خیلی متانت و ادب و صبوری به خرج دادن، وگرنه آهنگ و شاعر و تنظیم کننده و خواننده رو با هم میفرستادن همونجا که پرچم فلسطین رو فرستادن. اعتراضم رو به سوء استفاده حوزه هنری برای قطعی که از مولانا خوندم به صورت مثنوی. حوزه هنری اومده در آلبومی به نام قاسم هنوز زنده است این رو اشاعه داده. آلبوم قاسم هنوز زنده است؟ آلبوم تخیلیه؟ چجوری ممکنه هنوز زنده باشه؟ این حوزه هنری هم عجب نامردیه ها. آهنگ طرفو چرا تو آلبومی که در مورد آشپزیه میذارید؟ خب شاید طرف کتلت دوست نداشته باشه. تفکر بسیجی و تفکر جهادی صادر شده این تفکر. نمیدونه کجا اوج ببره کجا. البته چیز عجیبیه مگه؟ وقتی قبرس خود خر رو صادر میکنه ما چرا تفکرش رو صادر نکنیم؟ صادرات خر با اونا، صادرات خریت با ما. ماشاءالله انقدر پایگاه بسیج هم داریم که حالاها به کمبود منابع نمیخوریم. این تفکر هر کجا باشد تحول ایجاد میکنه. امروز ما بیش از هر زمان نیاز داریم به اندیشه پاک بسیجی. و اگر کسی بگوید این نگاه 57 است، آری ما 57 هستیم. برای شما تحول ایجاد میکنه، واسه بقیه تهوع ایجاد کرده. چون این تفکر بیشتر اصلش به قرون وسطا برمیگرده، نه سال 57. امروز اگر در مسائل اقتصادی ما مشکل داریم، با تفکر بسیجی میتوان مشکلات اقتصادی رو حل کرد. با تفکر مثلا می مشکلش میدونی کجاست؟ اولش خیلی کلفت شروع میکنه، بعد احساساتی میشه، یه دفعه صدای تفکر بسیجی باید یه دفعه اینجوری میشه. من الان مشکلم با حرفت نیست که گفتی مشکلات با تفکر بسیجی حل میشه. مشکلم اینه که گفتی تفکر بسیجی. این موجود مگه تفکر میکنه اصلا؟ ابزارشو نداره. نفتمون رو فروختیم، انبارای آذوقه‌مون رو تا 1.5 سال پر کردیم، همه 31 استان رو. تا اون قسمت فروختن نفت و گرفتن پولش اوکیه، ولی از اونجا به بعد دیگه تونلای حماس رو داخل غزه پر کردید، نه انبارای آذوقه داخل ایران رو. واکسن 150 میلیون تولید کردیم و وارد کردیم، کشته ها رسید به زیر 100 تا و زیر 10 تا. وای اینا هنوز کرونا میکنن؟ کاش این چینی‌ها یه 2 تا ویروس جدید وایرال میکردن، حداقل اینا واسه یه چیز جدید منت میذاشتن سرمون. 4 تا واکسن اونم با 1 سال تأخیر خریدین، انگار اکسیر جوانی زدن به ملت. این عصبانیت دشمن از پیشرفت استثنا یک دولت بود تو 1 سال. 7 میلیارد دلار پولمون از کره جنوبی گرفتیم. خیلی هم عالی. الان دیگه با خیال راحت میتونید 2 تا اختلاس دبش دیگه هم بکنید. تازه 1 میلیارد دلار هم اضافه میارید. افشای فساد 3 میلیارد دلاری دبش بسیار این رقم نجومی رو رکوردی نجومی و با فاصله از ارقام فسادهای مالی سالهای گذشته میدونن. یعنی خلاقیت و تنوع این موجودات توی اختلاس واقعا بی‌نظیره.
چای، دوغ، سرشیر، ماز، ترشک، گل گاوزبون، در هر چیزی تو این مملکت میتونه یک اختلاس 1000 میلیاردی نهفته باشه. در خدمت شما هستیم. برنامه شب نشینی دبش در خدمتیم آقای رحیمی. بفرمایید. با عرض سلام و ادب میهمان خانه‌های گرم و دوست داشتنی شما عزیزان هستم. خب باز اینم یه تنوعیه دیگه. همش که نمیشه تو تلویزیون مالنده ها رو نشون بدن. یه بارم چاپنده ها. با شانگهایی که همه کشورها آرزوشو دارن ارتباط برقرار کنن، ارتباط برقرار کردیم. والا عضویت تو ویدیو کلوپ محله الان فایدهش از این عضویت‌های شما تو سازمان‌های جهانی با ارزش‌تره. باز اونجا مردم یه شناسنامه گرو میذارن پلی استیشن کرایه کنن. شما که کلا بود و نبودتون هم فرقی نداره. آقای مخبر گفت حاج آقا به حضرت عباس 3-4 ماه اول شبانه روز 19 ساعت تو دفتر کار بودیم. هر کدومون 2-3 بار میرفتیم زیر سرم. بله خب با اون حجم برون روی بدن دیهیدراته میشه و سرم واقعا لازمه. من با آقای مخبر گفتم آقای مخبر مردم باید ثمرش رو تو سفرهشون ببینن. گفت من قول به شما میدم تا 1 سال آینده مردم ثمره فعالیت‌های زیربنایی اقتصادی رو تو سفره‌هاشون خواهند. رو قول این حساب کردی؟ این آخرین باری که داشت قول میداد دلار بیاره پایین دلار 30 تومن بود. الان 2 سال گذشته. فعلا که فقط روی گوجه های توی سفره تونستن یکم اثر بذارن. رئیس اتحادیه بارفروشان گفت قیمت گوجه فرنگی در میادین میوه و تره‌بار تهران نزولی شده است. گوجه نزولی، خیار سعودی، بادمجون عمودی، کدو نوسانی. خیلی گندگوز منطقه باشی بعد تو جنگ با سیفیجات میدون رو واگذار کنی. با عزیمت رئیس جمهور به پرند با مترو، خط متروی تهران پرند به بهره برداری رسید. اینجا قرار بود 1 خط باشه یعنی 20 کیلومتر، ولی در عمل اون چیزی که اتفاق افتاد رفت و برگشت شد، یعنی عملاً شد 40 کیلومتر کار. مترو یک طرفه هم داریم مگه؟ یعنی قرار بود از تهران بره پرند بعد همونجا بمونه به کارهای بعدش فکر کنه؟ سال 401 اصل داستان از ماجرای یک خانم شروع شد. از اون نقطه نظام و جمهوری اسلامی رو میزدن. ریشه های نظام که بسیار قوی تره و حالا با چنین چیزی گسسته نشد. ریشه های نظام رو اطلاعی ندارم، ولی ریشوهای نظام که همه از ترس گسسته شدن ما تحتشون 6 ماهه میگفتن بیاید با هم گفتگو کنیم بیایم حرف بزنیم. اما کاملا میدونیم که مسئله زن کاملا پاشنه‌آشیل نظامه. فقط زن؟ دلار و سکه و مسکن و خودرو و محیط زیست پاشنه آشیل نیستن؟ البته پاشنه و آشیل که مال آدمیزاده. واسه نظام شما باید از نعل و سم استفاده کرد. اگر بخوایم نگاه کنیم و زن رو توی چارچوب غرب و ببینیم نگاه زن به غرب چیه، زنها کاملا شهروند درجه 2 هستن. آره شدی؟ به اون شرایط اگه میگن درجه 2 پس باید بگیم شما تو ایران درجه مرجع رو رد کردین. زنها رو شهروند که هیچی کلا انسان حساب نمی‌کنید. بعضن ازشون استفاده های ابزاری میشه اگر هم میخواد بهشون بها داده بشه. دیگه شما که زن رو یه ترکیبی از دستگاه جوجه کشی و ماشین لباسشویی و ماشین ظرفشویی و صندلی ماساژور میدونین، حرف از ابزار مبزار نزنین خداییش. گاهن حتی خانم ها تو فضای غرب دارن برای این میجنگن که حق طبیعیشون رو داشته باشن، چه برسه به اینکه بخوان توی عرصه های مختلف فعالیت تاثیرگذار داشته باشن. بله، نمونهش خانم مرکل. تمام زندگیش در تلاش بود که نتونه بی اجازه شوهرش از کشور خارج بشه، نتونه لباسی که میخواد بپوشه، نتونه کار کنه، نتونه مستقل باشه. ولی خب چون اونجا زنها از حقوق طبیعیشون محرومن، مجبور شد صدر اعظم کشورشون بشه. بدن نمایی نوعی دهندگی زن است. دهندگی؟ چرا باز شغل آبا اجدادیتون رو نسبت میدی به بقیه؟ من نیروی وفادار جمهوری اسلامی. زن زندگی آزادی یعنی زن فحشا هرزگی. تو اصلا حرفم نزنی از خریت توی چهرت مشخص نیروی وفادار کدوم طویله‌ای هستی. خدا مجوزش داده، خدا گفته. اشکال داره؟ خدا؟ آره خدا. وحشیگری خودتون دیگه گردن خدا نندازین. والا این نامه‌های محرمانه امر به معروف که هی منتشر میشه همشون پاش مهر وزارت کشوره، نه درگاه الهی. خانومو گرفتن، خانم مهسا امینی گرفتن بردن با اون وضعیت افتضاحی که داشته از نظر پوشش. تصاویری که پلیس جمهوری اسلامی منتشر میکنه به هیچ عنوان وضعیت افتضاحی رو نشون نمیده. اون تصاویر اصلی است. اونم مثل فیلم‌های با جناق بازیاتون کار هوش مصنوعیه.
من نمیدونم شما اتفاق همین یه سال پیشو که این همه فیلم و عکس ازش هست و باور نمی‌کنید چجوری داستانای 1400 سال پیشو باور کردید؟ من شنیدم، من از مقام رسمی شنیدم دیگه. یعنی تصاویری که پلیس منتشر به خاطر اون تصاویر کسی رو میگیرن؟ یعنی به خاطر اون پوشش کسی رو میگیرن؟ شما باور میکنی؟ من خجالت میکشم بگم. رابط پلیس هم خجالت میکشیده. پلیس جمهوری اسلامی و خجالت؟ اینا سوار آمبولانسی که واسه نجات جون آدماست میشن باش آدم بکشن. بعد همچین موجوداتی خجالت حالیشونه؟ پلیس ما نجیبه، توضیح نداده به خاطر چی گرفته. منم خجالت میکشم توصیف کنم. خجالت که باید بکشی، منتها به خاطر این حجم از بیشوریت. با اون وضعیت افتضاح ایشونو برده تو کلاس آموزشی و صحبت کرد، نه کسی ضربه ای زده، نه. کجا طالبان همچین کاری میکنه؟ نه بابا، طالبان هم با همه طالبانیش هنوز اونقدر جمهوری اسلامی نشده که به پوشش مهسا بگه افتضاح. حجاب هیچگاه در جمهوری اسلامی اولویت نبوده. بله، اولویت که همیشه بخور و بچاپ و دزدی بوده. حجاب مجاب هم بهونه است. دانشگاه که فاحشه خونه نیست که شما بیا اونجا تو فلان دانشگاهی به کف دانشگاه چی ریخته؟ کف دانشگاه هر چی ریخته مهم نیست، مهم اینه که تو رو بابات کف حموم نریخت و نتیجه شدین. جلوه‌گری بصری خانوم ها چقدر جوانای مردم مبتلا به استمناء و مسائل دیگه کرده. والا اون جلوه‌گری بصری و اینایی که میگی خیلی چیزای عادیه که 8 میلیارد نفر دارن روزانه انجامش میدن توی دنیا و هیچ جام فاجعه محسوب نمیشه. ولی اگرم باشه تو خودت نمونه بارزشی دیگه. آدم نگات میکنه یاد صابون گلنار میفته. ولی ایرادی نداره، واسه شما خوبه. اصلا انقدر بیافتید به جون همون گلنار که ایشالله زودتر کور بشین دیگه جلوه‌گری بصری بقیه اذیتتون نکنه.